این زیارت عاشورا اونی که روایت حضرت باقر صلوات الله علیه هست، از خدای عزوجل نقل شده. اون همین زیارتیه که تو مفاتیح و اینجاها داره، فقط در ظاهرا رساله مرحوم میرزای شیرازی بزرگ و شاید نقل آش عبدالکریم حائری ایضاً که از شاگردای ایشون بوده نقل شده قبل از زیارت عاشورا زیارت امیرالمؤمنین صلوات الله علیه خونده بشه. تو تمام زیارت های امیرالمؤمنین علیه السلام نداره نماز. اینی که من دیدم اون منقول از میرزای شیرازی تعیین نشده زیارت ششم حضرت، شاید تعیین به خاطر اینکه اون زیارت ششم نماز داره، لذا گفتن کسی وقت این به خاطر اینه که در دعای علقمه که بعد از زیارت عاشوراست توش سلام به امیرالمؤمنین هست و بعدش سلام به امام حسین علیهم السلام. لذا گفتن که خوب است، اولاست. ندیدم هم کسی ادعای استحباب خاص کرده باشه. گفتن خوب است ابتدا قبل زیارت عاشورا انسان یه زیارت امیرالمؤمنین کنه صلوات الله علیه.